چه چیزی در روشنفکری ما هست که حکومت‌ها نمیپسندند؟ چه چیزی در مردم ما هست که به حمایت از روشنفکران خودشون هیچ اقدامی نمی‌کنن؟ من از تک تک شما میپرسم، اگر دلتون برای یک فیلم وران بیضایی تنگ میشه چرا کوشش نمی‌کنین که او فیلمی بسازید؟ یکی از ستونهای موج نوی سینمای ایران، نویسنده و فیلمساز بزرگ ناصر تقوایی به رهایی رسید. تقوایی همواره به عنوان کارگردانی شناخته میشد که دوربینش در پیوند عمیق با ادبیات بود. کسی که شخصیت‌هاش عمقی فراتر از قاب در تصویر داشتند و با وسواس هنرمندانه به نگارش در اومده بودند. در پی اعلام این خبر، خانم مرضیه وفامهر، همسر ناصر تقوایی، متنی را منتشر کردند که می‌خواهیم با کلمات خود ایشان دریچه‌ای به جهانبینی این فیلمساز باز کنیم. ناصر تقوایی، هنرمندی که دشواری آزاد زیستن را برگزید، به رهایی رسید. او عاشق ادبیات بود، به یادش بخوانیم. او عاشق سینما بود، به یادش تماشا کنیم. یاد او را با نواختن و شنیدن موسیقی و تماشای هنرها گرامی بداریم، نه غیر از این. و دقیقاً برای گرامی داشتن این سینما، در این شماره ویژه از پادکست رول میریم سراغ یکی از پیچیده ترین و عمیق ترین رول هایی که تقوایی خلق کرد. رول ناخدا خورشید. فیلم ناخدا خورشید محصول سال 1365، اقتباسی آزاد از رمان داشتن و نداشتن ارنست همینگوی. تقوایی هوشمندانه رول یک قایقران آمریکایی رو به یک شخصیت تماماً ایرانی و بومی تبدیل کرد. ناخدا خورشید قهرمان به معنای رایج نیست. او رول یک مرد شریف به بنبست رسیده رو ایفا میکنه. ناخدا یک دستش رو در کار با دریا از دست داده. این نقص فیزیکی در واقع نمادی است از نقص‌های اجتماعی و اقتصادی. او حتی با تمام توان و شرافتش هم نمیتونه در مقابل جبر روزگار ایستادگی کنه و مجبور میشه برای تأمین معاش خانواده وارد مسیر قاچاق بشه. رول او رول یک بازنده است که برای بقا می‌جنگه. تقوایی با این شخصیت یک توازن تراژیک خلق میکنه. ناخدا خورشید بین شرافت و بقا معلقه. او مجبور به قاچاق میشه، اما هر بار تلاش میکنه در این مسیر تاریک مرز انسانیت رو زیر پا نگذاره. او از قانون فرار میکنه، اما حاضر به خیانت نیست. این کشمکش مداوم شخصیت او رو به یک تراژدی کلاسیک بدل میکنه. بزرگترین هنر تقوایی در ساختن این رول در بومی سازی مطلقه.
او خشونت و انزوای جهان همینگوی رو بر می داره و آن رو در لنگرگاه‌های خلوت جنوب ایران زیر نور سوزان خورشید جان می بخشه. رول ناخدا خورشید محصول یک جغرافیاست، جغرافیا و فضایی که خودش بخشی از شخصیت و سرنوشت اوست. البته تقوایی متخصص خلق رول‌های پیچیده در زمینه‌های کاملاً متفاوت بود. اگر ناخدا خورشید یک رول منزوی است، در سوی دیگر ما شخصیت دایجان ناپل اون رو داریم. دایجان که رول یک مرد توهمی و گرفتار توطئه‌های انگلیسی رو ایفا میکنه، در واقع آینه کمیک اما عمیق از یک دوره تاریخی در جامعه ماست. یا شخصیت رویا مشرقی در فیلم کاغذ بیخط، رول زنی هنرمند که در انبوهی از مسئولیت‌های مادرانه و زناشویی در یک خانه آپارتمانی گیر می‌افته و کاغذهاش همیشه بیخط میمونن. تقوایی با هر سه این رول‌ها نشون داد که چگونه میتوان به عمق روانشناسی و انزوای انسان ایرانی پرداخت، چه در جنوب خشن، چه در باغ‌های اشرافی تهران و چه در آپارتمان‌های شهری. او سینما رو برای پرداختن به انسان‌های به بنبست رسیده می‌خواست. ما سینمای تقوایی رو تماشا می‌کنیم تا یاد بگیریم که چگونه رول‌های کوچک و محلی میتونن روایتگر تراژدی‌های بزرگ و جهانی باشند. سینمای او یک مکتب است که باید آن را دید. جناب آقای تقوایی، حسرت فیلم‌هایی که اجازه ندادن بسازید تا ابد در دل ما میماند.